با سپاس از ناظم محترم خانم اجتماعی و تقدیم مهر به همه ایران دوستان عزیز، موضوع بحث من امروز کرامت انسان هست. برای این بحث در مدت کوتاهی که در عهده من هست، ابتدا به بررسی سه نظریه در ارتباط با مقام انسان می‌پردازم و بعد از اون به نظریه پیامبر ایرانی بهاءالله که یکی از شگفت‌انگیزترین و در عین حال ناشناخته‌ترین جلوه‌های فرهنگ و تاریخ ایران را بازگو می‌کنه خواهم پرداخت و به جوانبی محدود از اندیشه بهاءالله در ارتباط با مقام انسان توجه خواهم کرد. همونطور که گفتم، بحث خود را آغاز می‌کنیم با نگاهی کوتاه به سه نظریه در مورد مقام انسان. نظریه اول و دوم در مقابل هم قرار می‌گیرند. نظریه سنتی هست در مقابل نظریه مدرن، گاهی نظریه ما قبل مدرن و نظریه مدرن خوانده میشن. اینها در نظریه ما قبل مدرن که در شرق هنوز هم بسیار قدرت داره، در این نظریه حرمت و عزت انسان مورد تاکید قرار میگیره. انسان موجودی عزیز. مبنای این عزت و حرمت انسان وجود خداست، یعنی انسان می شود آینه ای از خدا، می شود صورت و مثالی از خدا و به همین علت عزیز و گرامی می شه. این اندیشه در همه ادیان به شکل‌های گوناگون مطرح شده. در آیین زرتشت انسان آخرین مخلوق خداست و اشرف این مخلوقات هست. قبل از انسان شش سلسله از موجودات خلق میشن که عبارتند از آسمان، زمین، آب، گیاهان، گاو یا جانوران، آتش یا خورشید و آنگاه انسان خلق میشه. اون شش سلسله‌ای که از موجودات قبل از انسان خلق میشن، اینها همه بازتابی هستن از یکی از صفات اهورامزدا، یکی از صفات خدا. اما تنها انسان هست که مستقیما مخلوق و بازتابی است از خود اهورامزدا، و اهورامزدا البته پروردگار حکمت هست و انسان اساساً بر اساس این حکمت تعریف میشه. به عبارت دیگه در اندیشه زرتشت انسان میشه انعکاسی، آینه ای از همه اسماء و صفات خداوند. این مفهوم در تورات مورد تاکید قرار میگیره. همون مفهوم، انسان یک خاک است، خاکی سرخ، اما این خاک سرخ همراه میشه با دم خدا، با روح خدا، و به همین علت این خاک میشود آینه، میشود صورت و مثال خدا و به همین علت عزت و تقدس پیدا میکنه. همین اصل در مسیحیت و در اسلام مورد تاکید قرار میگیره. در آیین هندو به شکل‌های گوناگون در متون مقدس هندو، به خصوص در باگاوات گیتا و در اوپانیشاد، مطلبی که بیش از هر عامل دیگری مورد تاکید قرار میگیره، یگانه بودن، یعنی یگانگی، وحدت خداوند است، براهما، و روح انسانی که میشه آتمن. این یگانگی آتمن و براهما، این دو میشه عالی ترین اصل فلسفی و الهیات هندو. در آیین بودا هم عالی ترین تجلی عرفان به شکل کشف این واقعیت در میاد که ما در همه چیز و به خصوص در روح انسانی سرشت بودا را در میابیم، که سرشت بودا در همه چیز موجود است. این نظریه که انسان را بسیار عزیز و گرانقدر میبینه، متاسفانه به حیطه آدمهای زنده و عینی تعمیم پیدا نمیکنه.
ارزش انسان و گرانقدر بودن انسان در یک سطح عرفانی باقی میمونه، اما به زندگی اجتماعی و انسان زنده عادی عملی تعمیم پیدا نمیکنه. به همین علت هست که میبینیم در این فرهنگ ها در عمل انسان آنگونه که مورد رفتار معامله قرار میگیره در اکثر موارد همراه هست با خاری و پستی انسان. به عنوان مثال این پدیده که سیستم نظام کاستی مورد قبول قرار بگیره، یا اینکه بیوه زنان به همراه همسرشون که فوت کرده باید به آتش کشیده شوند، یا حکم نجاست افرادی که به کیش و آینه خودمون تعلق نداره، یا اجتناب از کسانی که باور دیگری دارند، یا زن ستیزی، یا دفاع از استبداد سیاسی به نام خدا، یا دفاع از استبداد مذهبی یعنی تقلید و اطاعت کورکورانه از رؤسای مذهبی، و یا خشونت مذهبی به عنوان خدا و به اسم خدا دست به خشونت بردن برای نصرت خدا. اینها مثال هایی هست از این که ما میبینیم در این فرهنگ و در این جوامع اون مفهوم بسیار عالی‌قدر و زیبای عرفانی مقام انسان متاسفانه کافی نیست و به حیطه زندگی عادی انسان‌ها تعلق پیدا نمی‌کنه. شعر پارسی البته یکی از بزرگترین و عظیمترین و شکوهمندترین جلوه‌های این حرمت و عزت انسان در سطح عرفانی است. تا حدی به خاطر واکنش به این خاری و پستی عملی انسان در فرهنگ‌های گذشته، فرهنگ مدرن میاد طغیان می‌کنه و می‌خواد که عزت و حرمت انسان را اثبات کنه، به انسان حرمت و عزت ببخشه. اما نهضت روشنگرایی قرن 18 فرانسه در چارچوب مطرح میشه که نظریه چیره مذهبی نظریه گناه اولیه است، و به خاطر اون نظریه گناه اولیه که مبتنی بر یک تعبیر نادرست از انجیل هست، اصحاب کلیسا معتقد بودند که انسان‌ها بعد از گناهی که آدم و حوا کردند دیگر آزادیشون از میان رفت و در خونشون پلیدی و زشتی جاری شده و بنابراین همه انسان‌ها دیگه ذاتاً پلید هستند. به خاطر واکنش به این تعریف منحط از انسان بود که فلاسفه قرن 18 آمدن و خواستن دفاع کنند از حرمت و عزت انسان. منتها کاری که کردن یک کار بسیار مثبت بود و اون این بود که مفهوم حرمت و عزت انسان را در حیطه نهادهای اجتماعی مورد تاکید قرار دادن. به عنوان مثال دفاع از آزادی مذهب، دفاع از آزادی سخن، دفاع از دموکراسی سیاسی از مفاخر تمدن بشری است که توسط این اندیشه مدرن داره مطرح میشه و مورد تاکید قرار میگیره. اما این همراه هست با یک مبنای جدیدی برای شرف انسان. انسان عزیزه، انسان داره مقام هست، انسان داره حقوق هست به خاطر اینکه خدایی وجود نداره. نفی خدا، نفی مذهب میشه مبنایی برای عزت و شرافت انسان. انسان عزیزه برای اینکه خدایی نیست، و برای اینکه انسان عزیز باشه و حقوق داشته باشه باید خدا از میان بره. درست عکس نظریه قبل. یکی از اولین شکل‌های این نظریه البته به این ترتیب خودش را ظاهر میکنه که اون چه که پلید تلقی میشد در گذشته حالا به عنوان پدیداری اخلاقی و فضیلت ترسیم و مجسم میشه. پاسکال در بیان همون اندیشه سنتی مسیحی قبل بیان کرد که انسانها ظالم و ستمکار به دنیا میآیند و به همین روست که خودخواه و خودپرست هستند.
در پاسخ به پاسکال ولتر نوشت که بالعکس چون انسان‌ها خودخواه و خودپرست هستن و دنبال منافع خودشون میرن هست که رفاه و نظم و پیشرفت در سطح اجتماع و تاریخ امکان پذیر میشه. این همون مطلبی است که آدام اسمیت در انگلستان به شکلی که نظریه اقتصادی اون را مطرح میکنه. منطق یکی است. یعنی در اینجا خودخواهی و خودپرستی دنبال منافع شخصی رفتن که در گذشته اوج پلیدی تلقی میشد الان تبدیل میشه به یک فضیلت. این مطلب کم کم حالت افراطی تر به خودش میگیره. یکی از فلاسفه روشنگران بیان میکنه که مفهوم استبداد سیاسی جلوه و انعکاسی از مفهوم خداست. خدا اون مستبد مطلق متافیزیک هست و استبداد سیاسی انعکاس و بازتابی از اون مفهوم است. بنابراین نفی خدا میشود وسیله‌ای که انسان میتونه بازگرده به حقوق و حرمت خودش. در قرن 19 فورباخ این مطلب را خیلی تعمیم میده. به در اندیشه فورباخ انسان خار و پست شده به این علت که هرچه که خوبی و کمال در وجود او بوده از خود بیگانه کرده و اونها را به ابرها فرافکنی کرده، اسم او را خدا گذاشته و الان خودش خار و پست شده. و بنابراین تنها راهی که انسان بتونه حرمت و شرف پیدا کنه این اعاده حرمت و ارجمندی انسان مستلزم نفی خداست. نیچه تقریبا در همان دوره سخن از این گفت که برای اینکه انسان آزاد باشه لازمه که خدا بمیره و به همین علت در اندیشه خودش به مرگ خدا تاکید کرد برای اینکه آزادی انسان بتونه متولد بشه. تا خدا از میان نره امکان آزادی انسان وجود نداره. این اندیشه که عزت انسان را مبتنی میکنه بر یک تعریف مادی از انسان در نیمه قرن 19 به منحط‌ترین شکل خودش تنزل پیدا میکنه. یعنی با ظهور اندیشه علمی داروینیسم یک تعبیر فلسفی از اون میشه و در این تعبیر فلسفی از داروینیسم انسان میشه صرفاً یک حیوان و چون قانون طبیعت قانون تنازع بقا میشه، بنابراین قانونی که باید در سطح انسان و جامعه حکم فرما باشه میشه قانون جنگل. در اینجاست که مبنای هر گونه شرافت و عزت انسان در حقیقت از میان رفته و نتیجه این اندیشه مدرن این هست که در نهایت خودش دنیای خلق شده که در این دنیا حداقل 3 عامل ویژگی بنیادی زندگی دنیای ماست. یعنی نابودی محیط زیست که بزرگترین جنایتی است که بشریت در طول تاریخ حیات انسان و به وجود آمدن ظهور انسان بر روی این کره انجام داده، مسابقه تسلیحاتی و جهان را آکنده از تسلیحات کردن و البته نابرابری های افراطی ملی و بین المللی که این خصوصیت ها به این شکل هرگز در گذشته وجود نداشت، به خصوص در سطح بین المللی تقریبا همه کشورها شباهت داشتن با هم دیگه. اما الان مهمترین ویژگی دنیایی که ما درش به سر میبریم این نابرابری بیمارگونه افراطی است. به خاطر این در حقیقت شکست هم اون نظریه ما قبل مدرن و هم این نظریه مدرن بود که نظریه سومی به وجود اومد که نظریه پسا مدرن هست، که این نظریه آمد و برخلاف دو نظریه قبل اصلا مفهوم شرافت انسان، عزت انسان، کرامت انسان را نفی کرد. یعنی صحبتش این بود که نه انسانی وجود داره نه ارزشی. هیچ ارزشی ارزش عینی نیست. همه ارزش‌ها صرفاً یک مفهوم نسبی مخلوق ذهنی است.
و چیزی به نام انسان هم وجود نداره. ما ژاپنی داریم، ما مسیحی داریم، ما ایرانی داریم، اما چیزی به نام انسان وجود نداره در این اندیشه. با نفی انسان و با نفی ارزش‌ها دیگر جایی برای مفهومی به نام حقوق بشر، جایی برای عزت انسان باقی نماند. و اگرچه نیت این نظریه مثبت بوده، می‌خواسته به اصل تنوع تأکید کنه، اما در عمل ما می‌بینیم که در بسیاری از مواقع بسیاری از نهضت‌های افراطی نجات پرست و نهضت‌های مذهبی افراطی و ملی افراطی به مدد این اندیشه و به مدد این نظریه دارن تشویق میکنن، تشویق میشن و دنیای ما را در این لحظه به آتش کشیدند. حالا من میخوام در باقی صحبت خودم تأکید کنم به نظریه بهاءالله در مورد مقام انسان، اما برای اینکه این کار را بکنم میخوام به یک گفته بهاءالله در کلمات مکنوه عربی او اشاره کنم. اما برای درک اون گفته بهاءالله در کلمات مکنوه لازم میدونم که اشاره بکنم اول به مشهورترین جمله ژان ژاک روسو، یکی از فلاسفه قرن 18 فرانسه، که سؤالی مشابه با مطلبی که بهاءالله داره بحث میکنه مطرح کرده. کتاب ژان ژاک روسو قرارداد اجتماعی با این جمله آغاز میشه و این یکی از مشهورترین جملات تاریخ است. ژان ژاک روسو می نویسه که انسان آزاد به دنیا می آید و در همه جا در بند است. انسان آزاد به دنیا می آید و در همه جا در بند است. در شکل اندیشه بلافاصله ژان ژاک روسو، چون میشه اینو به شکل‌های گوناگون تعبیر کرد، اما بر اساس نوشته‌های خودش به شکل بلافاصله این به این معنی است، منظور ژان ژاک روسو، که یک تضاد دیداره قائل میشه بین انسان در حالی که در جنگل بوده قبل از اینکه نهادهای اجتماعی و تمدن و مالکیت خصوصی به وجود بیاد و انسان در موقعی که در فرهنگ و در جامعه هست همراه به مالکیت خصوصی. و سخن ژان ژاک روسو اینه که انسان در حالت جنگل آزاد هست، ولی فرهنگ و جامعه و نهادهای اجتماعی بر محور مالکیت خصوصی انسان را به بند میکشه. این مطلبی که ژان ژاک روسو میگه سوال بسیار مهمی را مطرح میکنه، اما به شکل بلافاصله‌ای که مطرح میکنه البته داره چندین اشکال هست. اشکال اولش این است که چیزی به نام انسان، موجودی که بتونه بیاندیشه، در سطح جنگل اصلا نمیتونه معنا داشته باشه. اندیشیدن مستلزم زبان هست، زبان مستلزم جامعه و فرهنگ و تعامل و تفاعل انسان‌ها با همدیگه هست و بنابراین اصلا این مفهوم یک اسطوره بی‌معناست. اما از اون که بگذاریم، ژان ژاک روسو علت این در بند کشیدن انسان را مالکیت خصوصی میبونه، اما در کتابش موقعی که میخواد را حل کنه دست به مالکیت خصوصی نمیزنه و راه حلش میشه ایجاد دموکراسی مستقیم و حل اراده فردی در اراده دست جمعی که در تضاد کامل هست با نظریه اصلی خودش. و اشکال بعدی اینه که حل اراده فردی در اراده جمعی البته میتونه در بسیاری موارد بزرگترین مانع آزادی انسان بشه، یعنی بشه توجیهی برای یک نظام تمامگرایانه سیاسی که در اونجا قدرت دولتی میتونه همه عرصه‌های وجود انسان را برش تحکیم و تحکم کنه. اما سوالی که مطرح کرده سوال بسیار مهمی است. حالا من میخوام با شما بیانی از بهاءالله را در کلمات مکنوه عربی او، چون کلمات مکنوه نصفش به فارسی است نصفش به عربی است، این یکی در عربی است، من اول این بیان عربی را میخونم بعد به فارسی ترجمه میکنم و کمی با هم در موردش صحبت میکنیم. یبن روح خلقتک غنیاً کیف تفتقر و صنعتک عزیزاً بما تستذل و من جوهر العلم از هر تو کلمت هست تعلم اندونی
و من تین الحب اجنتک کیفت اشتغل به غیری و ارجع البصر الیک لتجدنی فیک قائما قادرا مقتدرا قیوما. ترجمه این بیان این هست: ای پسر روح، تو را غنی آفریدم، چرا خودت را ناچیز می‌کنی؟ و تو را عزیز خلق کردم، چرا خودت را خوار می‌کنی؟ از جوهر دانش به تو هستی دادم، چرا از غیرم علم می‌جویی؟ و از خاک عشق تو را عجین کردم، چرا به غیرم می‌پردازی؟ پس به خود نگاه کن، تا آنکه مرا قائم و قادر و مقتدر و قیوم در درون خود حاضر بیابی. این بیان به حالا یک ساختار دیالکتیک داره، یعنی از سه قسمت تشکیل شده. در قسمت اول اثبات عزت و حرمت انسانه، جوری که انسان به دنیا میاد، همطوری که پاسکال گفت انسان ظالم به دنیا میاد، و بعد ژان ژاک روسو میگه که انسان آزاد به دنیا میاد. و حالا داره صحبت میکنه که انسان خلق شده توسط خدا، به دنیا میاد به این ترتیب، غنی خلق شده و عزیز خلق شده و از جوهر علم خلق شده و از تین، از خاک عشق. انسان از خاک ساخته شده، اما خاکی که با حالا داره صحبت میکنه از خاک عشق سرشته شده. و بنابراین اول اثبات حرمت و عزت انسانه، حقیقت انسانی اینه که شروعش هم این هست، انسان داره خطا میشه ای پسر روح، یعنی حقیقت انسان، هویت انسان روحه. حقیقت و هویت انسان همون مفهوم عرفانی روحانی است. بعد بلافاصله این نفی میشه، این اثبات نفی میشه، یعنی انسان به دست خودش، خودش را به خاری و پستی انداخته علارغم اون شرف و عزتی که با اون خلق شده. و آنگاه راه حل اینها هست، یعنی سنتز این اثبات و نفی مطرح میشه. انسان برای اینکه به اون حرمت و شرف راستین خودش بالفعل دست بیابه، باید برگرده و به خودش نگاه کنه، یعنی باید به خودآگاهی دست بیابه. و در این به خود نگاه کردن، خدا را در درون خودش قائم و قادر و مقتدر و قیوم حاضر بیابه. کشف این که من و هر انسان دیگه و هر موجود دیگه آینه و جلوه ای از خدا هستیم، خدا در درون ماست، و ما باید به خودمون و به دیگران بر اساس این اندیشه رفتار کنیم. این میشه راه حل مسئله ای که ما باش گریبانگری هستیم. تمام بحث‌های بهاءالله در آثار مختلفش در حول همین مطلب برمیگرده. به عنوان مثال بهاءالله صحبت میکنه، میگوید که نزاع و جدال شأن درنده‌های عرض بوده و هست و اعمال پسندیده شأن انسان. ببینید منطق جنگل داره نفی میشه. بحث به حالا بحث بین دو تا فرهنگه، نه جنگل و فرهنگ، بلکه بین دو فرهنگ. یک فرهنگی که ما اصل تنازع بقا، اصل جنگل را حاکم میکنیم بر روابط اجتماعی که اون میشه ذلت و خاری انسان، و یک فرهنگی که منطق روح، منطق وحدت، منطق یگانگی، منطق مهر بر اون غالب میشه، و اون میشه فرهنگی که در اون انسان به حرمت و شرافت خودش باز میگردی. در بیان دیگر به حالا تعریف جدیدی از انسان میده، میگوید امروز انسان کسی است که به خدمت جمیع من علی الارض قیام نماید. در آثار به حالا به طور مکرر از انسانیت صحبت میشه، مثلا در یک بیان لازمه انسان انسانیت است. بعد توضیح میدن که منظور این هست که فقط فکر خودش نباشه، بلکه به فکر تمام عالم باشه. این همون مفهومه که فوئرباخ و مارکس تحت عنوان انسان رو تعریف کردن، به عنوان موجودی که هستی نوعی داره، species being. منتها در نظر مارکس متاسفانه این
این اندیشه بسیار فاخر و محترم فراموش شد، عملا تبدیل شد به اینکه انسان وجود نداره و انسان چیزی نیست جز بازتاب جامعه موجود خودش. انسان فقط روابط اجتماعی موجود خودش است. در حالی که در این مفهوم اصل این است که حقیقت انسان انسانیت اونه. انسانیت انسان یعنی درک این که همه انسان‌ها یکی هستن و در همه انسان‌ها این حقیقت مشترک است. بازیابی خود در دیگران و دیگران را در خود یافتن که این میشه مهر، این میشه محبت. بزرگترین واژه‌ای که در آثار باب مطرح میشه و بعد در آثار بهاءالله هم مورد تایید قرار میگیره، دو تا لغته، دو تا واژه است. در آثار باب بیش از هر واژه دیگر اینها تکرار میشن. یکی لغت واحد هست، یکی لغت کل شی. کل شی یعنی همه چیز. متاسفانه فرصتی نیست که من بخوام در مورد این مسائل صحبت کنم، اما کل شی در ابتدا میشه انسان. انسان کل شی هست، انسان همه چیز هست. اینکه انسان اشرف مخلوقات یه معنی جدیدی به خودش میده. انسان اشرف مخلوقات به این معنی که همه هستی در درون اوست، او جلوه ای از همه هستی است و بنابراین اصلا انسان میشه شاهد و گواه و دلیلی بر وحدت و یگانگی و تقدس همه هستی. پیامبر میشه نقطه، اون میشه حقیقت کل شی. پیامبر چیزی نیست جز بزرگترین جلوه این مهر و این یگانگی و این عشق عمومی بی‌شرط. و این کل شی در نهایت خودش میشه خدا. اصلا خدا میشه مفهوم خدا، اساس و منطق و دلیل اینکه همه چیز یکیست و همه چیز مرتبط و متحده، همه چیز مقدس و عزیزه. به همین علت است که کل شی میشه انعکاسی از واحد. این تاکید بر واحد و کل شی در آثار باب که همینطور تکرار میشه بیان یک اندیشه جدیدی است. انسان به گونه نوینی تعریف میشه، پیامبر به عنوان یک مفهوم نوینی تعریف میشه، خدا به عنوان مفهوم نوینی تعریف میشه. در همه اونها حقیقت همه اینها یکی است و اون اصل محبت است، مهر است، پیوستگی و همبستگی همه موجودات است و یگانگی همه هستی. این یعنی خدا، این یعنی دین و این یعنی انسان. در بیانی به الله بیان میکند که حرام هست که هیچ انسانی نزد هیچ انسان دیگه خودش را ذلیل کنه و به همین علت در اون بیان تاکید میکند به الله که هیچ انسانی نباید پیش هیچ انسان دیگه نه تعظیم کند، نه دست او را ببوسد و نه به خاک او بیفتد. حتی به حالا در همون بیان میکنند که وقتی بهائیان میان که حضور بهاءالله برسن، حرام میکنند به حالا که پیش بهاءالله هم تعظیم کنند یا به خاک بیفتند و میگوید که تنها موجودی که به خاک افتادن انحنا و انتراح، به خاک افتادن و تعظیم کردن در خور اوست، خداست. هیچ موجود دیگه نباید چنین که. اما مهم این هست که با حالا در تعریفش از انسان تو همون جمله‌ای که گفتم، خلق تو که غنیان، من تو را غنی خلق کردم. این غنی ثروت مادی نیست، انسان غنی خلق شده یعنی آکنده هست از استعدادات و کمالات بالقوه. و مسئله انسان و مسئله جامعه مسئله شکوفایی این کمالات هست، شکوفایی خلاقیت انسان هست. فرهنگ ها رو بر این اساس باید مورد ارزیابی قرار داد که آیا اجازه رشد و شکوفایی قوای انسان را میدن یا اینکه اون را سرکوب و منع میکنن. آثار بهاءالله تأکیدش بر این هست که این مفهوم شکوهمند حرمت و عزت انسان از حیطه عرفانی باید تأمین پیدا کنه به حیطه زندگی انسان زنده، به حیطه نهادهای اجتماعی. من به خاطر کمبود وقت من به سه تا عامل خیلی مختصر اشاره میکنم. اولین مطلب در ارتباط با مسئله دموکراسی سیاسی است. بهاءالله 50 سال قبل از انقلاب مشروطیت از لزوم دموکراسی سیاسی صحبت کرد. اولین ایرانی است که از لزوم دموکراسی در ایران صحبت کرده. روشنفکران ما آگاه نیستند چون با آیین بهائی هیچ گونه آشنایی ندارند. با آیین باب اندکی آشنایی دارند ولی با آیین بهاءالله و اندیشه بهاءالله متاسفانه آشنایی اصلا وجود نداره.
در همون وقت علاوه بر تاکید بر لزوم نفی استبداد سیاسی، با حالا تاکید میکنه به لزوم نفی استبداد روحانی هم و بیان میکنه تا انسان ها یاد نگیرن که خودشون عزیز و مقدس هستن، مثل همون بیان تا به خودشون نگاه نکنن و خدا را در خودشون قائم و قادر و مقتدر و قیوم باز نیابن و تقلید دیگران بکنن و انسان بودن خودشون را نفی کنن و اندیشیدن را بسپارن به دیگران، به علما، به کشیشها، به آخوندها، تا زمانی که این فرهنگ صورت پیدا نگیره امکان دموکراسی سیاسی هم نیست. برای تحقق بنابراین حرمت انسان، هم نفی دموکراسی روحانی، هم نفی استبداد روحانی لازمه، هم نفی استبداد سیاسی، و ترکیب این دوتا لازمش میشه جدای دین از سیاست. از بیاناتی که بهاءالله گفته در 1869 که من اون را نقطه عطفی در تاریخ ایران میدونم، این جمله بهاءالله است: عزت از دو طائفه اخذ شد، از ملوک و علما. یعنی از نظر بهاءالله آینده، برای آینده دنیا نه جایی برای استبداد سیاسی است، نه جایی برای استبداد روحانی است. شکوفایی خلاقیت انسان ها تنها در زمانی ممکن است که هم استبداد سیاسی از بین بره، هم استبداد روحانی. عامل دیگه عدالت اجتماعی اقتصادی است. یعنی امکان اینکه در جامعه‌ای که نابرابری‌های طبقاتی افراطی وجود داره، انسان بتونه حرمت داشته باشه، انسان بتونه قوا و کمالات خودش رو بالقوه شکوفا بکنه، وجود نداره. و به همین علت هست که بهاءالله تأکید میکنه بر اینکه جامعه نباید مبتنی باشه بر منطق جنگل، بر منطق تنازع بقا. و از این روز که هم سرمایه‌داری افراطی را نفی میکنه، چون سرمایه‌داری افراطی چیزی نیست جز همون قانون تنازع بقا به یه شکل نهادینه شده در جامعه، و هم در این حال نفی میکنه کمونیسم را، چون کمونیسم مبتنی بر این هست که آدم‌ها هر کاری میکنن یا نمیکنن، نتیجه و عاقبت این فعالیت‌ها باید یکی و مساوی در بیاد. این تنها زمانی امکان پذیره که دولت تمام جزئیات زندگی آدم‌ها رو بتونه کنترل کنه، و این مستلزم نفی انسانیت انسان‌ها و آزادی انسان‌ها، یعنی تقلیل انسان به یک جانور بیشتر نیست. اینه که نفی هر دو، تأکید بر تعدیل معیشت و اصل حقوق بشر، میشه لازمه حرمت و عزت انسان. یک عامل دیگه، عامل هرج و مرج در سطح روابط بین المللی است. در سطح روابط بین المللی اصل جنگل اصل فائق بوده و هنوزم هست، علی‌رغم اینکه سعی کرده دنیا این را کاهش بده، ولی هنوز منطق اصلی منطق جنگله. اما این مسئله باعث هزاران بدبختی شده. اول، نابرابری های عجیب بین المللی. در سابق چنین نبود، کشورها تقریبا مثل هم بودن. از قرن 19 به بعد هست که الان سیتیزنشیپ، شهروندی، شده بزرگترین مبنای ظلم و نابرابری در دنیا. بزرگترین مبنای ظلم و نابرابری در دنیا شهروندی است. استعمار، امپریالیسم، مبتنی بر یک اندیشه است که تقسیم میکنه دنیا را به درونی خودی و بیرونی و بیگانه، و در اون صورت بیگانه میشه صرفا ابزاری برای پیشبرد منافع و نیازهای درونی. و به همین علت هست که چنین نظامی اساسا مانع پیشرفت انسان و خلاقیت انسان و مانع حرمت و عزت انسانی. من همیشه برام جالبه که همه دنیا صحبت از حقوق، یعنی نه همه انسان ها، ولی بعضی از اوقات حقوق انفکاک ناپذیر انسان ها میکنن، و در این حال این نظام عجیب و غریب نابرابری و بی‌عدالتی که در دنیا هست اینو یه چیز طبیعی و قابل قبول میشمارن. و حالا بیان کرد به همین علت که باید تصمیم گیری در سطح جهانی هم مبتنی بر اصل دموکراسی باشه، مبتنی بر اصل خرد باشه، و
و بنابراین نهادهای جهان شمول باید در دنیا به وجود بیاد تا خرد تصمیم گیری بکنه و اصل حقوق انسان این مبنایی باشه که در توسط این نهادهای بین المللی بتونه تنفیذ بشه. و حالا به همین علت بود که استعمار را در آثار گوناگون خودش مؤکداً نفی کرد. در 1882 که انگلستان حمله میکنه به مصر، به شهر اسکندریه، و این آغازی بود برای اشغال مصر و سرآغاز رسمی استعمار تمام خاورمیانه توسط انگلستان بود، با حالا حداقل 10 لوح مختلف در این زمان نوشته و در همه اونها به طور صریح و مؤکد داره حمله انگلستان را نفی میکنه. حتی از بهائی ها با حالا میخواد که برای پیروزی مصریان دعا کنند و در همون بیان پس از نفی این تهاجم انگلستان با حالا بیان میکنه در یکی از این لوح‌ها میگوید اکثر محاربات عالم محض هوا ظاهر ولیکن به دین و حمیت و وطن نسبت میدهند، دین و وطن شهادت میدهند بر کذب این گروه. بگو عالم یک وطن است و مبدع خلق از یک کلمه، نزاع از برای چه و این عناد از بهر که. علاوه بر تأمین مفهوم عزت انسان به حیطه روابط اجتماعی، بهاءالله در آثار خودش میاد مفهوم دین را هم مورد تعبیر جدید قرار میده. حتی در اون مفاهیم والای عرفانی که از حرمت و عزت انسان در گذشته سخن گفته میشد، این همراه بود با یک مفاهیم مذهبی و تعابیر عرفانی دیگری که در تضاد با حرمت انسان بود. من به دو تا به طور خیلی مختصر اشاره میکنم. مفهوم دوزخ و بهشت، آنچنان که به طور سنتی توسط ادیان گوناگون بحث شده، متاسفانه به خاطر تعبیر لفظی از این مفاهیم توسط علمای مذهبی شده یک بزرگترین عامل نفی حرمت و عزت انسان. ببینید دوزخ چیست؟ دوزخ در این اندیشه‌ای که آخوندها درست کردن بر اساس تعبیر غلطی از قرآن، دوزخ جاییست که یه آدمی که 30 سال 40 سال حالا یه اشتباهی کرده یا اشتباهاتی کرده که اون هم اکثرا در حقیقت تقصیر شخص جامعه و فرهنگ هست، اما این آدم حالا باید تا به ابد مورد شکنجه قرار بگیره. جهنم اصلا جای شکنجه، شکنجهگاه هست و خدا میشه بزرگترین سادیستی که انسان میتونه تصور کنه که از دادن شکنجه به خاطر شکنجه، فرصتی بعدی هم برای اصلاح نیست، فقط شکنجه و انتقام هست به خاطر تشفی خاطر، التزاز میبره از شکنجه دادن موجودات. تعجبی نداره که کسانی که اینگونه خدا را ترسیم میکنند و عدالت را اینگونه میبینند، اگر قدرت سیاسی داشته باشد تمام جامعه میشه یک شکنجهگاه. اما بهشت هم همینطور است. بهشت در این تعریف منحط و لفظی از بهشت جایی میشه که آدمها وسواسشون تا به ابد لذت جسمی و جنسی است، کاری غیر از این ندارن، فقط همینه. و این چیه؟ این انحطاط انسان هست به رتبه حیوان. از این نظر است که باب و بهاءالله میاد یک تعریف جدیدی میده از این مسئله. جهنم چیست؟ بهشت چیست؟ بهشت میشه شرایطی که انسان یا هر موجود دیگه اون قوا و استعداد و کمالات درونیش رو بتونه شکوفا کنه. شکوفایی کمالات بالقوه میشه بهشت هر شی، بهشت انسان. ممنوع شدن از شکوفایی اون کمالات میشه دوزخ. جالب هم هست که در این نظریه دوزخ جهنم هم تاریخی میشن، چون دوزخ و جهنم در اندیشه سنتی نفی تاریخه، پایان تاریخی. در این اندیشه عکسش میشه، چون انسان موجودی است که استعدادش، کمالاتش بی نهایت هست، بنابراین در یک مرحله از تکامل بشری شکوفایی یک مش از کمالات انسان میشه بهشت. اما اگه جامعه متوقف بشه در همون مرحله، پویا نباشه و کمالات جدید را
که بالقوه است بالفعل نکنه، معنی این هست که از نظر آینه بهایی بهشت دیروز میشه دوزخ امروز، توقف در بهشت دیروز میشه دوزخ امروز. بهشت و جهنم مستلزم تاریخی بودن انسان، مستلزم این پویایی انسان میشه. مثال دیگه میزنم، در بهاءالله در ایران میاد. ایران جایی هست که منتظر ظهور امام دوازدهم بود، قائم موعود بود و هست، اما باز به خاطر تعبیرهای غلط و ممسوخ از احادیث، آخوندها تصویری که ساختن از این مسئله این است که این امام دوازدهم موقعی که از غیبتش باز میگرده شمشیر به دست میگیره و عدالت جهانی برقرار میکنه از طریق نسل کشی و کشتار دست جمعی، از طریق هر آن کس که شیعه نیست از میان میبره. شما ببینید باز عدالت داره تعریف میشه به عنوان منطق جنگل، انحطاط انسان به رتبه جنگل میشه عدالت، میشه خدا، میشه جلوه وجود خدا، دلیل وجود خدا در زندگی. با حالا این رو تعبیر جدید میکنه. این تعبیر جدید اولین بار توسط باب در کتاب شرح دعای غیبت مطرح میشه. جمله ای که از با حالا در کلمات مکنونه خوندم در حقیقت توضیح همین مفهوم است. خیلی مختصر میگم و باید دقت کنید. ببینید در این مفهوم سنتی امام متولد میشه و کودک هست، امام دوازدهم. از نظر باب این استعاره است برای خلق انسان. انسان به دنیا میاد، خلق میشه توسط خدا عزیز و غنی، یعنی کامل هست، کمال محض انسان. این گونه خدا او را خلق کرده، این امامی است که متولد شده. منتها این انسان این کمالاتش بالقوه است، این است که تولد و کودکی امام هست، چون هنوز بالقوه است این کمالات. اما این انسان پس از این تولد متاسفانه غرق میشه در دنیای مادی، فراموش میکنه اون حقیقت و هویت روحانی خودش را و در نتیجه خودش و دیگران را حیوانی بیش نمیبینه، به حد یک شی اونها را تنزل میده، قانون تنازع بقا به جنگل حاکم میشه. این است که امام غیبت کرده. غیبت امام یعنی این که انسان ها فراموش میکنن حقیقت روحانی خودشون، اون ناخودآگاهیشون، و در اینجا انحطاط انسان به حیطه جنگل میشه عرصه ظلم و جور، که ظلم و جور دنیا رو میگیره. حالا این بازگشت امام و راه حل این ظلم و جور چیه؟ این است که این انسان برگرده و به حقیقت روحانی خودش آگاهی پیدا کنه. همونطور که با حالا در اون جمله خودش بیان کرد، نگاه کن فعرجل بسر الیک، نگاهت رو به طرف خودت بنداز، تا اینکه مرا، یعنی خدا را، خدا داره صحبت میکنه، در درون خودت قائم و قادر و مقتدر و قیوم ببینی. یعنی شکوفا شدن حالا از اون قوا و کمالات روحانی انسان که کودکی امام بود، میشه بازگشت امام الان به شکل موجودی که رشد کرده و کامله. ببینید اصلا این مفهوم طوری که بازسازی شد در آثار باب و در آثار بهاءالله میشه انعکاس اصل بهشت، تحقق کمالات روحانی انسان. در پایان سخن خودم، چقدر وقت دارم؟ 5 دقیقه وقت دارم. در این 5 دقیقه میخوام دو مطلب رو خیلی مختصر بگم در ارتباط با مفهوم عزت و حرمت انسان در اندیشه بهاءالله. اولین مفهوم سلوکی است که بهاءالله میخواد که آدما از ورطه تعصب به فضای باز انصاف بکنن. جمله ای هست از بهاءالله که میخوام من این را یکم بشکافم. بهاءالله میگوید اول انسانیت انصاف است و جمیع امور منوط به آن. اول انسانیت انصاف است و جمیع امور منوط به آن. چون فرصت نیست من خیلی فشرده میخوام اینو یکم بررسی کنم. ببین پستی و خاری انسان از اینجا اومد که انسان اون حقیقت روحانی خودش را فراموش کرد، هم خودش و هم دیگران را، یک حیوان، یک شیدی، و
باهاشون این گونه رفتار کرد. این به این معنی که قانون تنازع بقا یا قانون جنگل بخواد حکم فرما بشه در روابط اجتماعی و در اندیشه و احساسات انسانی. اما بهاءالله و عبدالبهاء یک قدم فراتر میرن و این را بیان میکنن که انعکاس اصل تنازع بقا در حیطه اجتماع و زندگی انسان به شکل تعصب در میاد. تعصب یعنی اصل تنازع بقا در حیطه اجتماع و فرهنگ. تعصب در حالت عادی به این معنی تلقی میشه که ما پیش‌داوری میکنیم، غلط قضاوت میکنیم در مورد گروه‌های مختلف، و این درسته البته، اما تعصب خیلی فراتر از این هست مفهومش. تعصب یعنی که یک انسان هویت خودش را حل کنه، کاملا تقلیل بده به یک گروه مشخص. از لغت عصبه میاد، عصبه یعنی گروه. تعصب یعنی که من هویت خودم را بر اساس یک گروه، من مسلمانم، من ژاپنیم، من سیاهم، من مردم و چیزهای دیگه، من یک بورژوا هستم. وقتی که ما هویت خودمون را حل میکنیم در یک گروه بخصوص، در نتیجه دیگران بقیه انسانها میشن یا بیگانه یا دشمن. در یک اینطور شرایطی هست که نفی انسانیت دیگران، این که ما یک اخلاق متضاد داشته باشیم که نیازها و خواسته های گروه خودمون بشن مقدس و تمام نیازها و خواسته های دیگران میشن بی اهمیت، و بعد هر گونه نظام ظلم و جور و ستم توجیه میشه، اینا نتایج تعصب هست. آثار بهایی به همین علت تعصب جنسی، یعنی اینکه مرد خودش رو برتر از زن بدونه و زن را به اسارت بکشه. تعصب ملی، یعنی اینکه دوست داشتن وطن خودم مستلزم نفرت داشتن به جاهای دیگه دنیا باشه. مستلزم این باشه که من قبول کنم که اونها باید فدا بشن برای اینکه منافع گروه من، کشور من بخواد متحقق بشه. نفی تعصب نژادی و تعصب مذهبی. مذهب خود برای اینه که انسان‌ها و قلباشون با هم پیوند پیدا کنه. دنیای ما خیلی جالبه، 6000 سال خرد به جای اینکه حقیقت را کشف کنه فقط اوهام پردازی کرده. خرد که اینقدر فلاسفه روشنگرایی طرفدارش بودن، با اینکه بزرگترین ویژگی انسانه، همونطور که زرتشت گفت، حکمت تعریف انسانه، با حالا چقدر هم زیبایی و عظمت خرد بحث کرده، اما خرد آنگونه که تا الان به کار برده شده و تعریف شده، بزرگترین عامل اوهام سازی و اوهام پردازیه. انواع و اقسام تعصبات شکل انسان احمق‌ترین و ابله‌ترین موجودات هست. عبدالبهاء بیان میکنه، میگه نگاه کنید، یک کبوتر سفید و یک کبوتر سیاه. کبوتر سفید نمیگه که تو کبوتر سیاه، تو سیاهی، من با تو پرواز نمیکنم، برو دور شو. اما انسان‌ها عیناً همون شرایطی، اما این انسان‌ها میان فلسفه برای خودشون درست میکنن، اوهامی میبافن که این رنگ پوست میشه مبنای برای تعریف ارزش‌های مختلف، توجیه میشه برای نفرت‌ها. آدمان بعد از مدتی باورشون میشه که فکر میکنن تا ابد همه انسان‌ها مجبورن دعوای نژادی داشته باشن. این حل بشو نیست. الان این طرز تفکری است که در همین آمریکای ما چیره شده. همه اینها اوهام هست. پس تنازع بقا، انحداد انسان از طریق تعصب شد. نفی تعصب چگونه امکان پذیره؟ از طریق انصاف. و حالا اول کلمات مکنیه هم در فارسی و هم در عربی تاکید میکنه برای اینکه انسان باید به چشم خودش ببینه، به گوش خودش بشنوه، اندیشه ها و باورهای اجتماعی اطراف خودش را کنار بذاره، در موردشون شک کنه، مورد سوالشون قرار بده. در یک اینطور شرایطی هست که میتونه به طور عمومی نگاه کنه به همه چیز، و در اینجا هست که یگانگی و وحدت رو درک میکنه، یعنی به چشم خدا نگاه کنه به همه چیز، همون چشمی که نگاه میکنه به درون خدا، به درون خودش، و خدا رو در او میبینه. این یعنی
از تعصب حرکت کردن به انصاف. اینه که با حالا میگه اول انسانیت انصاف است. در خاتمه بحث تنها به ذکر این نکته بپردازم که حرمت و عزت انسان در اندیشه با حالا مبتنی است بر تعریفی که کرد، تعریفی است که با حالا از انسان میکنه که شامل یک مثلث است. خصوصیت اول انسان این است که پدیداری است روحانی، صرفا یک حیوان نیست، یک شی نیست. خصوصیت دومش اینه که انسان موجودی است تاریخی، پویاست. روح در اندیشه سنتی به این معنی گرفته میشد که پس باید ایستا باشه، همانطور که در گذشته بوده باید همونطور بمونه. از نظر به حالا عکسشه، طبیعتی که ایستاست نسبتا. روح خصوصیتش پویاییست، خلاقیت دگرگون شدن خودش و دنیاست. اینه که روح تاریخ داره نه طبیعت، و به همین علت انسان و نهادهای اجتماعی و مذهب همه اینها باید در حال تحول و دگرگونی باشند. و خصوصیت سوم این انسان، انسانی که روحانی است، انسانی که تاریخی است، میشه انسانی جهانی. یعنی وقت اون رسیده که انسان درک کنه یکی بودن و وحدتش را با همه انسان‌ها، به انسانیت خودش استشعار پیدا بکنه. و از این طریق هست که تنها راهی که ما میتونیم مشکلات دنیا را با حل کنیم از این اندیشه جهان شمول هست. این اندیشه جهانی هم محصول اون تعریف روحانی از انسان هست، چون اگر ما صورت و مثال خدا هستیم همه یکی هستیم، اصلا این یعنی درک این که همه یکی هستیم، و هم لازمه اون اصل تاریخی بودن انسانه، یعنی تحول تاریخی بشر انسان را به جایی آورده در این لحظه که همه ما به هم پیوستیم، نه در باطن عرفانی بلکه در ظاهر ظاهر هم. و بنابراین تنها راهی که این حرمت و عزت انسان میتونه از حد یک شعار در بیاد و نه در سطح یک مذهب به خصوص یا ملت به خصوص یا یک فرهنگ به خصوص، بلکه در نوع انسان بتونه نهادی نبشه، باید مبتنی باشه بر این تعبیری از انسان که انسان میشه موجودی روحانی، موجودی تاریخی، موجودی جهانی.